سلام بچه ها، روزتون بخیر. به اولین قسمت دورم خوش اومدین. اینجا مهمترین قسمت الگوکشی شخصی سازیه. بچه ها اندازه‌گیری، یه اندازه‌گیری دقیق میتونه خیلی کمکتون کنه که شما توی پرو خیلی مشکلاتتون کمتر بشه. اگه اندازه‌گیریتون رو دقیق و اصولی انجام بدین، تمام اون مشکلاتی که ممکنه بعداً توی پرو براتون پیش بیاد خیلی کمتر میشه. برای اینکه یه اندازه‌گیری دقیق انجام بدین، حتما به مشتری که قراره بیاد و شما اندازه هاش رو بگیرین از قبل میگین که یک لباس زیر خیلی مناسب بشه. یعنی خیلی هم میگن ما مثلا میخوایم بریم مهمونی یه لباس زیر دیگه میپوشیم برای پرو، مثلا یه چیز دیگه. نه، همونی که قراره توی مهمونی بپوشن رو باید برای اندازه‌گیری بپوشن. چون ببینید بچه‌ها، بلندی سینه، فاصله سینه اینا تغییر میکنه وقتی شما لباس زیر تغییر میکنه. پس یه لباس زیر مناسب، لباس زیری که قراره حتما حتی اگر قراره باکس و تاپلکس هم بدوزید، باید لباس زیری که میپوشن لباس زیر حالا مهمونیشون باشه. موقع اندازه‌گیری حتما باید لباسشون رو در بیارن، یا حد اکثرش یه تاپ خیلی نازک جذب بدن تنشون باشه. حالا از روی لباس هم اندازه بگیر نداریم. چرا؟ چون قراره لباس مهمونی ما بدوزیم. ما داریم لباس‌های مجلسی و شب میدوزیم. تو لباس‌های مجلسی و شب شما زیر لباستون چیزی نمیپوشین، تاپ نمیپوشین. پس یا کاملا بدون لباس، فقط با لباس زیر، یا اگر دیدین خیلی مشتریتون معذبه، با یه تاپ خیلی نازک جذب بدنش حتما باید اندازه‌گیریاتون رو انجام بدین. حالا به ترتیب اندازه‌گیریاتون رو سعی کنید که از بالا به سمت پایین انجام بدین که چیزی جا نندازین توی اندازه‌گیریتون، چون اصلا درست نیست که بعداً زنگ بخواید بزنید به مشتری بگید من فلان اندازه رو فراموش کردم بگیرم. اندازه هاتون رو یادداشت بکنید، به ذهنتون نسپاری، همه رو کاغذ می‌نویسین به ترتیب و از روی همون کاغذ اندازه ها رو میگیرین و یادداشت میکنین. حتما هم خودتون یادداشت کنین، چون به کسی دیگه اگر بسپاری ممکنه جا به جا یادداشت بکنه و براتون دردسر بشه. خب حالا من میرم به ترتیب این اندازه ها رو میگیرم روی بدن شخص تا بهتون نشون بدم که چطوری باید یه اندازه‌گیری دقیق انجام بدیم. خب اندازه‌گیریامون رو بچه‌ها از بالا شروع می‌کنیم. ببینید من الان یه تاپ تن مشتریم کردم. تاپتون هم حتما باید یه جوری باشه که این محل اتصال دست به بدن کاملا مشخص بشه. تاپو ببینید جذبه برای اندازه‌گیری. حتما میان یه دونه کش بچه‌ها میندازین دور کمر شخص. بهش میگین ببین مثلا کجا کمر دامنت کجا قرار میگیره، معمولا همون جایی که کمر دامنش قرار میگیره میذارین کش رو همونجا بمونه. خب یه کش می‌بندین دور کمرش. شروع می‌کنید اندازه ها رو گرفتن. اولین اندازه‌ای که ما برای مشتریمون میگیریم دور گردنش هست. دور گردنش البته الان تاپش ببینید بچه‌ها اینجوری نباید باشه، باید یه گردن یقه نداشته باشه. دور گردن رو به این حالت میگیرم، نگاه کنید به این شکل میگیرم و میارم میذارم روی هم به این حالت کیپ. اینجا انتهای دور گردنش، این انتهای متر وقتی که میرسه به محل اتصال میشه اندازه دور گردنش. بعد از دور گردن به ترتیب ببینید اندازه ها رو از بالا دارم میگیرم میام پایین. بعد از دور گردنش میرم سراغ سرشونه است. از بیخ گردنش تا محل اتصال دستش به بدنش ببینید اینجا رو میبینید توی بدن همه اینجا یه چاک داره. وقتی که کنار بدنش رو میذارن این چاک رو به سمت بالا امتداد بدین میشه ابتدای دست ما. از اینجا تا بیخ گردنمون میشه سرشونه ما. بعد میام پایین تا ببینید از اینجا از دوباره از همین بیخ گردن همه اندازه هامون رو از بیخ گردنمون میگیریم. از بیخ گردنم میام پایین تا بچه‌ها ببینید در همین راستای خط اتصال دست به بدن میشه کارورش. الان کارور این شخص مثلا 16. اما در الگو کشی بهتون گفتم کارورها رو ما بین 15 تا 16 و نیم متغیر در نظر میگیریم. الان مال ایشون 16. خب از همین محل اتصال دستش ببینید تا این سمت رو میگیرم کارور جلوش. این کارورها خیلی مهمه بچه‌ها. دو تا محل اتصال رو میارم به هم دیگه اینجوری با متر اندازه میگیرم میشه کارور. کارور خیلی مهمه چون اگر یه ذره زیاد باشه پس میزنه لباس، کم هم باشه میکشه لباس. پس کارورش رو خیلی دقیق اندازه بگیریم. اندازه‌گیری بعدی که در نظر میگیرم اندازه بلندی سینه‌شه. ببینید دوباره از بیخ گردنش میذارم
تا نوک سینه‌اش. هر جا که نوک سینه‌اش رو، برای این میگم حتما باید لباس زیر مناسب تنشون باشه. ممکنه موقع اندازه‌گیری یه لباس زیر بپوشه، بعد توی پرو یه لباس زیر دیگه بشه. شما بلندی سینه رو با این گرفتی، بعد وقتی لباس زیرش رو عوض میکنه نوک سینه‌اش، بلندی سینه‌اش میاد بالاتر. بعد مشکل از شما نیست، ولی دیگه شما مقصری. پس در نتیجه از بیخ گردن تا نوک سینه‌اش میشه بلندی سینه‌اش. فاصله بین دو تا نوک سینه میشه فاصله سینه که معمولاً بچه‌ها بین مثلا 18 تا 22. خب بعد دستاشو میبرم بالا، متر رو میذارم دور بدنش. ببینید بچه‌ها من همه اندازه هام رو کیپ میگیرم، مثل بعضی از متدای دیگه که انگشت میذارن زیر متر و اینا. نه بچه‌ها وسط سینه نذارین متر رو، چون ناخودآگاه متر میره داخل. بیارین بیرون بذارین. این میشه اندازه دور سینه‌اش. ببین به این حالت. درست شد؟ اندازه بعدی دور آکاردمانشه. آکاردمان کجاست بچه‌ها؟ درست جایی که سینه تموم میشه برجستگیش میشه دور آکاردمان ما. برای ماهیچه‌ای کردن الگومون حتما به این دور آکاردمان احتیاج داریم. یه دونه بلندی آکاردمان مونه. آکاردمان پایینمون رو کافیه بچه‌ها نوک متر رو بذاریم به نوک سینه شخص و با دستمون اینجوری متر رو بخوابونیم زیر سینه‌اش. جایی که برجستگی سینه تموم میشه میشه آکاردمان پایین. پس نوک متر رو میذارید نوک سینه، نگه میدارید و دستتون اینجوری میخوابونید روی متر. جایی که بچه‌ها برجستگی سینه‌اش تموم میشه میشه آکاردمان پایین. از همین نوک سینه به سمت بالا میشه آکاردمان بالاش که این آکاردمان بالا خیلی شخصیه، خیلی علاقه‌ایه. مثلا بین 7 تا 9 سانت در نظر میگیریم برای دکولته ها. حالا کسی میخواد دکولتش پوشیده تر باشه، بلندتر، کسی میخواد پایین تر باشه، خب کوتاه‌تر در نظر برش. دور کمرش هم که کاملا مشخصه. جایی که کش رو بستین میشه دور کمرش که بدون انگشت گذاشتن میشه اندازه دور کمرش که یکی از اندازه‌های خیلی مهمه بوده. بعد بلندی بالاتنه جلوش رو میخوام. بلندی بالاتنه جلو هم میشه از بیخ گردن همینجوری از روی سینه میام، نمیخوابونم اینجوری متر رو زیر سینم، همینجوری آهسته میام از روی سینه تا خطی که کش رو بستم میشه بالاتنه جلوی من و بعد میرم پایین تر میشه بچه‌ها دور باسنم. حالا یه نکته قبل از که بریم دور باسن یه نکته راجع به خانم‌هایی بگم که شکم دارن. اگر که مشتری شما الان خانم خب شکم نداره، اگر مشتری شما شکم داشت نمیاین دور کمرش رو اینجوری در نظر بگیرین. دور کمرش رو ببینین به این حالت، یه مقدار گشادتر به سمت پایین نگاه کنین، اینجوری میگیرم. درست شد؟ پس بیخ اینجوری سفت نمیگیرم دور کمرش رو که بعد توی الگو به مشکل بخورم. اینجوری گشاد میگیرم میرم پایین. بعضی هستن تا دور شکمشون از دور باسنشون بزرگتره. حتما دور شکمشون رو هم اندازه میگیرید، توی اندازه گیریاتون داشته باشین. دور شکمشون رو جدا اندازه میگیرین. خب بعد اندازه بعدی بچه‌ها دور باسنه. برجسته ترین ناحیه باسن رو دور تا دورش رو میگیرید و کامل اندازه ببینید بدون هیچ انگشتی در نظر میگیرید و اندازش رو یادداشت میکنید. برای کسایی که قراره پیراهن ماهی بدوزین، دست شخص رو قشنگ کنار بدنش صاف میکنید بچه‌ها. انتهای انگشت دومش شروع ماهیشه. معمولا اینقدر، یعنی از بیخ گردن تا ببینید انتهای انگشت دوم، یعنی انگشت وسطیمون میشه بلندی قدش که بعد میخواد ماهی بشه. همون نقطه رو میاین دور رونش رو بچه‌ها اندازه میگیرید. اینجا میشه دور ماهی شخص. برای اینکه بعداً داشته باشین اگر قراره پیراهن ماهی بدوزین، این یکی از اندازه هاییه که خیلی به کارتون میاد و به دردتون میخوره. بعد از این اندازه هایی میریم سراغ اندازه های پشت. برای اندازه های پشت یه دونه بچه‌ها دور اندازه کارور پشت رو میخوایم که اونم از محل اتصال دست از این سمت به این سمته. ببینید به این حالت. اگر گاهی اوقات دیدیم مثلا اینجاهاشون گوشت اضافه داشت، اونها رو هم در نظر بگیریم بچه‌ها. محل اتصال دست از این ور به اون سمت میشه کارور پشتمون. از بیخ گردن هم دوباره از همون نقطه‌ای که برای اندازه‌گیری‌های جلو در نظر می‌گرفتیم تا خط کشی که طور کمرشه میشه قد بالاتنه پشت شخص. بعد میریم سراغ اندازه‌های قد پیراهن هم خیلی مهمه. بچه‌ها اگر قرار پیراهنتون رو تا زمین بدوزین،
حتما باید کفشی که قراره که بپوشه رو پاش داشته باشه. مثلا حالا توی میزانتون هر جا که هستین شما صندلای مثلا 10 سانت 7 سانت اینجوری داشته باشین، ازش بپرسین معمولا کفش تو چند سانت میپوشی، با اون قد لباسش رو با اون اندازه بگیرین. دوباره از بیخ گردن تا زمین قد لباسش رو اندازه بگیریم. برای اندازه گیری دور بازوش هم همین پهن‌ترین قسمت بازوش رو ببینیم. لازم نیست بازو رو بالا بیاریم پایین، همین حالت که هست پهن‌ترین قسمت بازو رو اندازه میگیرین و برای اندازه گیری قد آستینش دستش رو میذارین روی شکمش و از محل اتصال دست، یعنی همونجا که بهتون یاد دادم، تا ببینیم میرم داخل پشت آرنج و تا این قوزک دم مچ هست تا اینجا. این میشه قد آستینش هست. دور مچش رو اگر خواستین در نظر بگیرین، اگر خواستین دگمه بدین به لباسش که همینجوری در حالت کلی به این حالت، اگه قرار باشه که دگمه ندین باید دستش رو به این حالتی که ما لباس میخوایم بپوشیم ولی مچ داره، این هم برای دور مچش در نظر میگیرید به این حالت اندازه گیریش رو. تقریبا همه اندازه ها رو بهتون گفتم. با این اندازه گیری دقیق و اصولی بچه ها راحت تر الگو میکشین، الگوتون دقیق تر میشه و بعدش اون وقت موقعی که پرو میاد مشتری به مشکلی بر نمیخورین.